راضی حسین راضی خدا راضی حسن راضی خدا راضی حسن راضی خدا راضی حسین راضی خدا راضی حسین راضی علی جانم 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 یتیم و اما اسیر و یطعمون الطعام سفره ما بدون شام اسیر اومده دلش خونه ولی گرسنه که نمیمونه خدا کنه که هیچ اسیری هیچ جایی بی غذا نمونه خصوصا اون بچه یتیمی که میخوابه کنج ویرونه 3 ساله دختری مجروح 3 ساله دختری پیره رو گونش رده سیلی رو دستاش جای زنجیره خدا راضی حسن راضی خدا راضی حسن راضی یه بار دیگه خدا راضی حسن راضی خدا راضی حسن راضی علی جانم علی جانم تو این خونه تو میندازی علی جانم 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 اما همه با هم بخونن هر کی بلده با هم بخونن روی لبها نور و قدر و کوثر و تار روی لبها نور و قدر و کوثر و تار ذکر نورانی عاشقها تسبیحات حضرت زهرا الله اکبر همه جلال الله اکبر همه شکوه یه بار دیگه الله اکبر این همه جلال الله اکبر این همه شکوه الله اکبر در راه علی فاطمه ایستاده مثل یک کوه صلی الله علیه یا فاطمه فاطمه صلی الله علیک فاطمه صلی الله علیک فاطمه میدونم که راز شهادت این اشکا میدونم که راز شهادت این اشکا رنگ خدا میگیرم من با تسبیحات حضرت زهرا الحمدلله که نوکرتم الحمدلله که مادرمی الحمدلله که نوکرتم مادرمی الحمدلله از بچگیام مادر سایه روی سرمی صلی الله علیه یا فاطمه علیک فاطمه
فاطمه سبحان الله باغ بهشت و دور، سبحان الله از لحظه ورود، سبحان الله پیش چشم علی آیه های کوثر شده کبود. صلی الله علیه یا فاطمه شما تو اینجا شور میزنید یا نه؟ اگه شور میزنید میخوام اسم مولا امیرالمومنین رو بیارم. امیرالمومنین حیدر، اسم امیرالمومنین رو بیارم، اما یه جوری سینه بزن، چشماتو ببند، انگار قدماتو داری تو کوچه پس کوچه های بیت المقدس رو زمین میکوبی. هنوزه که هنوزه این اسرائیلی های خبیث، این صهیونیست های خبیث، هنوزه که هنوزه اسم حیدر میاد همه تن و جونشون میلرزه. ما بچه های خیبر شکنیم، ما همه مثل مولا خیبر میشکنیم. ها قربونت بشم، صداش بزن بفهمه اینو. میخوام ذکر امیرالمومنین بگم اما خوب سینه بزنید، همه محکم مثل یه سرباز تو میدون بر امیرالمومنین سینه بزنید. خیبر خیبر یا صهیون، خیبر خیبر یا صهیون، خیبر خیبر یا صهیون، جیش محمد قادمون، خیبر خیبر یا صهیون، خیبر خیبر یا صهیون، جیش محمد قادمون، جیش محمد قادمون، خیبر خیبر یا صهیون، خیبر خیبر یا صهیون، جیش محمد قادمون، جیش محمد قادمون. آماده یا نه؟ ما میگیریم قدس رو با همین ذکر امیرالمومنین. علی مولا، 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 مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا. حیدر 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 سب مل کے حیدر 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 سب سینوں پہ ماتم کرتے ہوئے حیدر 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 سب مل کے حیدر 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 ماشاءاللہ
علی مولا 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 سب مل کے علی مولا علی مولا حسین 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 مولا شادی قلب از زهرا یه اسم دیگر رو باید بیارم، اگه نیارم قلب خودم راضی نمیشه. یا مهدی هم میگیم، اما قبلش بریم مدینه برگردیم. اما خوب بگید حسن مولا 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 یا مهدی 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 مهدی یا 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 مهدی سب سینوں پہ ہاتھ مارتے ہوئے یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی ہاتھوں کو بلند کر کے یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا یا مہدی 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 جانا یا مہدی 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 جانا یا مہدی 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 جانا یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا یا مہدی یا گزارش ہے یا مہدی جانا یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا یا مہدی یا مہدی
مہدی جانا یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا یا مہدی یا مہدی یا مہدی یا مہدی جانا یا مہدی یا